با شکرگزاری از دوران صاحب استقلالی وطن و پشتیبانی از سیاست خردمندانه رهبری عالی کشور محترم امام علی رحمان، کارهای آبادانی و سازندگی در شهر و ناحیه‌های جمهوری وسعت تازه می‌گیرد. چنین یک حشر دست جمعانه با تشبث دهقانی اصیل، مرد خیرخواه و صاحب معرفت حاجی نعمت عثمانوف در دهه سامانیان جماعت دهات جوره رحمان صورت گرفت که از حساب خواجگی نعمت حاجی زیاده از 1.5 کیلومتر راههای دهه اسفالت پوش کرده شد. درباره چنین وسعت کارهای آبادانی حاجی نعمت عثمانوف فکر و نظر خویش را چنین بیان کرد. نه فقط در ناحیه ما بلکه تمام جمهوری حاضر مردم با قوای خودشون راهشون اسفالت کرده، یک چیز ساخته ایستادن. مقصد اما آبادکاری همین مملکت یکی ارزنده مملکت ما تنج شرایط هست. این چون ما هم وقتش آماده همه دورین قشلاق اسفالت شدگی نبود، همه راه ها همین سال اسفالت کردیم، با مردم حشر کرده من اسفالت خوانده استادیم. کیفیتی هم مردم بسیار عجایب، همه شرافت استقلال که ما هممان صاحب یک ملک شدیم. من چیزی که از دست ما می بیاد برای آبادی تینجی همون مملکت، پیشروی همین مملکت، همه که همه سگزار از کارشان همه کرد. خیلی این سال 2 کیلومتر راه اسفالت پوش میکنیم. اینا اسفالت خودمون تکنیک داریم، چی داریم خودمون خریداری کرده، همون مازوتا آورده خودمون اسفالت پخته تیار کردیم. اوجا آورده من با حضور اسفالت پوشنده استادیم. اسفالت درجه عالی که بسیار روانش هم در نرم جوابگوی طلبات است. جوابگوی طلبات در این شرایط این کار نکنیم هم نمیشه. اما خانه من آباد، خانه شما آباد، دیمه همه مملکت آباد. من ده ما خودمون را راهش اسفالت پوش کردیم. کجا با پول در کار باشه پولش کردیم و کانال کردن تازه کردن در کار باشه کانال تازه کرده استادیم. با اینا همشه من خودم نمیکنم، اما با خلق با جمعیت میکنیم. اینا همیشه این همیشه دیگر مملکت ها ما هم با حواس میکنن، مهمان ها میبیان، البته صحبت میکنیم. این شرایط ها را دیده، کارمون را دیده حواس میکنن، کاشکی میگن. این وطن داری این یک نمی یافتگی، یک چیکی، اینا نعمتی بی‌بها. من در خارج هم صحبت شدگیم آیا خطی آیا فلانی نام داره، فلان بای نام داره، سومشان را حسابش گم، ماشین چقدر، خانه ساختگین چقدر، لیکن یک طرفش آیا وطن ندارن. ما شکرانه کردنمون در کار عیز زیاد بخت نمیشه. با تقدیر ما که با بخت ما که ما هم در سرمان همه خیل خلق پرور، یک آدم دوست، یک سرور داریم. ای به شکر کرده. البته ای پشت همون ذات ما همراه شده، چی خدمت باشه بگردن میگیریم، کردن میگیریم. ساکنان دهه سامانیان اقدام‌های نیک حاجی نعمت را دستگیری کرده به حشر دست جمعانه برآمدند و تأثیرات خویش را دایره چنین کارهای آبادانی به طریق ذیل بیان کردند. ما اهل محله ندیده ما راحت اسفالت کردیم با تشابه حاجی نعمت بابا حاجی نعمت، هزار رحمت به حاجی نعمت بابا. ان شاء الله ما مون میکنیم محله ما از اینم دیگه
بهتر آباد می شود. ما از خدا میپرسیم که انشالله به مثل همین حاجما مانند آدما در قشلاق ما در وطن ما بسیار شود. حاجی نعمت عثمانوف پیوسته کوشش می‌نماید تا یک موضع نوآباد را آباد سازد و در پیشرفت جامعه و دولت سهم می‌گذارد. بنیاد باغداران انگور و سیب، تعمیر راه‌های دهه و سخاوتمندی به شخصان نیازمند از زمره اقدام‌های نیک این شخصیت محبوب به شمار می‌رود. روز گذشته که در عید مهرگان در پایتخت کشور شهر دوشنبه برگزار شد، رسول جان عثمانوف رئیس خواجگی نعمت حاجی با مدال و دیپلم کشاورزی بهترین قدردانی کرده شد. در واقع هر نفری که به آبادی وطنی محبوب خویش سهم می‌گذارد و عمل‌های خیر را انجام می‌دهد در زندگی پاداش آن را می‌گیرد. صابر جان سعیدوف، سیف‌الدین ابراهیموف برای برنامه اطلاعاتی خبر.